یادته؟ اون روز دست تو کوبیدی توی صورتم. زنداداشت خیلی بهت اصرار کرد، ولی تو معذرت نخواستی. خیلی غرور داری نه؟ نگران نباش، دیگه برات نمیمونه. عمدن نزده بودمتون، اما معذرتم نخواستی نه؟ گوش کن، اگه از امروز به بعد رژ قرمز بزنی دیگه عروس این خونه نیستی، بلکه خونبهایی. معنیشو که میدونی نه؟ حالا عجله‌ای نیست، یواش یواش همه چیو میفهمی. هر روز بهت میفهمونن. هر عضو این خونه معنی اصلی خونبها رو بهت میفهمونه. حالا میبینی. غذا تو بخور، از گرسنگی نمیری. آبجی سکینه، منم. شیما، براتون غذا بردم، چند شبه که چیزی نخوردی. غذا بخورین و بخوابین. آبجی، باید یه چیزی بخوری. گریه نکنین آبجی. گریه نکنین لطفاً. باشه، من با دستای خودم لقمه میگیرم براتون. لطفاً بخورید. نخی شیما، شکم من که با کتک سیر میشه. تا اون هر شب نمیومد و منو کتک نمیزد من سیر نمیشم. حتی خوابم هم نمیبرد.
من چیکار کنم شیما؟ من چیکار کنم شیما؟ آبچی ساکن. امروز تا میتونی گریه کن. اونی که کتکت میزد دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. مامان غذا بخورین. چند لقمه بخور مامان. مامان یه چیزی بگو مامان. حداقل بهم نگاه کن مامان. این عروستو ببخش مامان، خواهش میکنم. مامان مامان غذا تو بخور. چرا نمیخوری؟ من نون مونده دیشبو نمیخورم. منظور چیه دختر؟ میخوای بندازمش دور؟ دیشب زن داداشت پختش. گفتم نمیخورم مامان. نخور. الحمدلله که عقل درست حسابی هم نداری. کم خودتو لوس کن. وقتی عروسی کنی و خونه شوهر بری، اون وقتی که عقلت سر جاش میاد. میخوره مامان، تو برو به کارت برس. باشه. اگه نخورد فقط به من بگو. من خودم به حسابش میرسم. بفرما.
خانم جان، زغال حاضر نشده بود، واسه همین دیر شد. مطمئن باش یه روزی تو رو هم با زغالا میسوزونم. اون وقت دیگه دیر نمیشه. معذرت میخوام، از این به بعد حواسم هست. سکینه غذا خورد؟ براش بردم. من نپرسیدم که براش غذا بردی یا نه. بگو خورد یا نه. نه خیر خانم، بهش دست نزدی. برو دختره رو صدا بزن. کی؟ اون خواهر مبشر؟ اگه دیگه بشنوم اسم قاتل پسرم رو به زبون بیاری، زبون تو از حلقه در میارم. برو. چشم خانم. چیه دادا فریاد را انداختی؟ چه شده ها؟ از این ترسیدی؟ خواهر مبشری معلومه دیگه. غذاتم که نخوردی. چرا غذاتو نخوردی؟ من نون مونده ی دیشبو نمیخورم. ای بابا، کم کم عادت میکنی. یالا، بیبی صدات زده. تو برو، من میام. به به، منو خدمتکار فرض کردی. دختر نادون، تو عروس این خانواده نیستی. به عنوان خونبها اومدی. خونبها. داداش تو پسری خانواده رو کشته. حتی خدمتکارای این خونه بیشتر از تو ارزش دارن. حالا کم کم میفهمی ارزشت چیه. یالا را بیفت. چرا زل زدی؟ ها؟ چشمات در بیارم؟ را بیفت ببینم. دختر نادون. سریعتر. خیلی علاقه داری خونه رو ببینی؟ بیا ببین. فرار کن، از اینجا فرار کن. فرار کن. اینجا بهت غذا میدن، اینجا بهت آب میدن، اما حق زندگی کردن بهت نمیدن. ولش کن. حق زندگی کردن بهت نمیدن. ولش کن. بیبی صداش زده خانوم بزرگ. جنت بیبی صداش زده. آره آبجی. تو رو جنت بیبی صدا زده. پس من خفت ولش میکنم. اون تو رو میکشه. از اینکه به دست من بمیری خیلی بهتر از اینه که از دست اون بمیری. از اینجا فرار کن. از اینجا فرار کن. اینا تو رو میکشن. از اینجا فرار کن دختر، اینا تو رو میکشن. اینجا قفصه. قفص. فرار کن. فرار کن از اینجا. تو رو میکشن. میکشنت. از اینجا فرار کن. اینجا زندت نمیذارن. فرار کن. فرار کن. فرار کن از اینجا. تو رو خدا میکشنت. فرار کن. حبست میکنن. میکشنت. صبونه خوردی؟
شیما، بله خانم. چرا بهش صبونه ندادی؟ داری از زیر کار در میری؟ خیلی دلم میخواد مستقیم به قلبت شلیک کنم و همه سهم کارای تو رو به این دختر بسپارم. یالا برو، صبونه رو حاضر کن. و تو میخوای اینجا بمونی؟ گم شو، یالا برو صابونه بخور. بخور. چی شده؟ چیزی نیست. بگو دیگه. مامان منم درست مثل همین نون میپخت. یه نصیحتت بکنم، خانواده‌تو فراموش کن. فراموش میکنم، آروم آروم فراموش میکنم. عادت میکنی. خاله، چی شده خاله؟ منو هیچ وقت کسی خاله نگفته. کوچیک و بزرگ همه شیما میگن. از امروز من خاله صدات میزنم. درسته. سرت به کار خودت باشه، فهمیدی؟ این کوسه رو میبینی؟ خیلی آدم دورویه. ازش دور بمون وگرنه به ضرر تموم میشه. خاله، یه چیزی بپرسم؟ بپرس. من به عقد کی در اومدم؟ دختر بهتره صبونتو بخوری. خیر باشه. از صبح به این زودی چرا اینقدر خوشگل کردی؟ خیره. صبونه بیارم؟ پس خیر نیست.
امروز خیلی منو تحویل نگرفتی دختر؟ من هر روز تحویلت میگیرم، ولی تو امروز فهمیدی. تقصیر من چیه؟ بیرون نشسته. کی؟ همونی که باش عقد کردی؟ چرا بهم یادآوری میکنی؟ یعنی نمیخوای ببینیش؟ اون خواهر قاتل داداشمه. من چرا باید ببینمش آخه؟ به مردا اعتمادی نیست. پیش روت یکیان، پشت سرت یکی دیگه. من از کجا باید بدونم؟ میخوای امتحانم کنی عزیزم؟ اینجوری فکر کن. اون روزی که بهش نگاه بندازم، هر تنبیهی هم که منو بکنی با جون و دل میپذیر. واقعا؟ امتحان کن. چی کار میکنی پسرم؟ با هم بازی کنین دیگه. برو بیرون، برو بیرون بازی کن. سلام علیکم آبجی. علیک السلام. بیبی اینو فرستاده که بهتون خدمت کنه. آسیه است. کدوم آسیه؟ خواهر مبشر خان. اینو از اینجا ببر قبل اینکه خودم باهاش کاری کنم. داداشت خیلی به من بد کرد. زندگیمو نابود کرد. از جلو چشم دورش کن. دیگه نبینم به اتاقم بیاد. ببرش. چشم آبجی. خاله شیما، چی میگی؟ آبجی سکینه چی میگفت در مورد داداش مبشرم؟ انگار اصلا تو نمیدونی. قسم میخورم که نمیدونم. بگو دیگه. از دست تو. آبجی سکینه قبلا نامزد مبشر خان بوده. دشمنی از همونجا شروع شده. بریم، کار داریم. زود باش. زلیخا خانم شما چی کار کردین؟ چه کاری؟ الکی واسه آقا جهان زن دوم گرفتین. تو چی فکر کردی؟ من میذارم اون حووم بشه؟ میخوام یه کاری کنم. جهانزیب تا میتونه به اون علاقه‌مند و وابسته بشه. علاقه‌مند؟ آره، علاقه. خیلی وقتا برام سخته که با جهانزیب چش تو چش بشم. وقتی هر دوتاشون به هم علاقه‌مند بشن، پس چش تو چش شدن منم باهاش سخت نمیشه. اما اگه آقا جهان عاشقش بشه اون وقت چی؟
واسه اونم راه حل دارم. اون چیه؟ تو فقط ببین. نمیذارم جای منو بگیره. خاله چی شده؟ خب بگو دیگه. چی بهت بگم آخه؟ در مورد آبجی سکینه و داداش مبشرم میخوام بدونم. خفه شو، به کارت برس. مغز منو نخور. باشه درسته. میگم زمانمونم خوب میگذره. قسم بخور که به هیچ کس نمیگی. قسم میخورم به هیچ کسی چی نمیگم. آبجی سکینه اوایل جوانیش خیلی خوشگل بود. اینجوری بیرنگ و رو نبود که. آرایشای خوشگلی میکرد. لباسای خیلی قشنگی میپوشید. میگفت و میخندید. داداشش هم جوان بود. خیلی خوشبر و رو بود. با دیدن اون دوتا همه خوششون میومد. بعدش خانواده ها جمع شدن و اون دوتا رو نامزد کردن. واسه این وصلتم آقا اورنگ خیلی به داداش مبشرت کمک کرده بود. اصلا اونا دوستای صمیمی هم دیگه بودن. هر دوتاشون. بعدش یه روز آقا اورنگ آبجی سکینه رو دید. یه دل نه صد دل عاشقش شد. شنیدم یه روزی که عقد داداش مبشر تو آبجی سکینه بوده. آقا اورنگ تصمیم گرفته بوده که خودش با آبجی سکینه ازدواج کنه. آقا اورنگ وقتی فکری به سرش میزد اونو انجام میداد. این بارم آقا اورنگ کار خودش رو کرد. حالا زودتر کارتو بکن. زود باش، کارتو بکن. زلیخا خانم. آوردی؟ بله. چه صورت مظلومی داری؟ دل آدم میسوزه. اما ما تو رو برای دلسوزی اینجا نیاوردیم، نه؟ ما تو رو برای نفرتی که داریم اینجا آوردیم. اما با دیدن این صورت مظلوم و دوست داشتنی نمیشه تنفر داشت. مگه نه کوثر؟ بله خانم.
یه فکری دارم. تو چرا داری میخندی؟ گم شو. میبینی؟ ببین، از خودت متنفر شدی؟ وقتی خودت انقدر متنفر شدی، پس بقیه با دیدن چقدر ازت متنفر بشن. همین جوری جلوی چشمم بیا. اگه این چهره‌تو نبینم، پس دفعه بعد سیاهی نه، اسید به روت میپاشم. گم شو. آسیه، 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 کجایی؟ خب برای چند دقیقه بریم بیارینش اینجا. آسیه، مامان. من تو جلسه شورا هیچی نگفتم بیبی. واسه اینکه اگه من چیزی میگفتم مردم فکر میکردن که بابا یه دختره میخواد عدالت رو اجرا کنه. اما بیبی امروز به عنوان بابا یه دخترم اومدم. برام دیگه مهم نیست مردم چی میگن. حالا هرچی میخواد بشه. دیگه نمیدونم باید چی کار کنم. واضح حرف بزن. تو چی میخوای بگی؟ اصلا خودت بگو بیبی. مگه فقط داماد من مونده بود که خواستین دختره رو به عقدش در بیارین؟ آروم باش. تو چی فکر کردی؟ 3-4 تا آدم تو صف بودن که باهاش ازدواج کنن، ولی وقتی اون پاشو اینجا گذاشته من اینجا ازش استقبال کردم؟ داداش اون پسر منو به قتل رسونده. من به عنوان عروسم نیاوردمش. جهان حتی بهش نگاهم ننداخته. توی این خونه حتی جایگاهش هم از خدمتکار پایین تره. لباس عروسشو در آوردم و
کفن بهش پوشوندم. برو، بهتره بری حال روزشو ببینی که اتاقش کجاست و اوضاعش چطوریه. شیما، های شیما. بله خانم جان. یه ساعت گذشته، ندیدی مهمون اینجا اومده؟ براشون چایی بیار، واسه نهارم آماده باش. به روی چشم خانم جان. عمه، آبجیم کجاست؟ حتما توی اتاقشه دیگه، جلوی آینه نشسته و داره آرایش میکنه. برو یه ذره نصیحتش کن. باشه. بیبی، حالا اون دختر کجاست؟ میخوای احوال پرسیش بری؟ داداش جهانزیب اونو دیده؟ کیو؟ اون عروسی که به عنوان خونبها آوردین. شنیدم خیلی خوشگله. بذار ببینه به من چه. چی؟ این چه حرفیه میزنی آبجی؟ صورتشو سیاه میکنه و میچرخه. چرا؟ چون من بهش گفتم که اگه صورتت اینطوری نباشه زندگی تو جهنم میکنم. آبجی من چی شده؟ چرا اینقدر آروم و ساکتی؟ هیچی، چیزی نشده. تا 1-2 هفته دیگه شازیب میاد. اما سر ختم اورنگزیب چرا نیومده بود؟ عمه بهش گفت نیاد. امتحانش شروع شده بود. اگه میومد امتحانش از دست میداد. خیلی زن محکمیه. اصلا به نظر نمیرسه که پسرش جوون مرد شده. باید محکم باشه، وگرنه اینجوری نمیتونه همچین جایی رو اداره کنه. بیا داخل. اینهاش ببینش. به نظرت این خوشگله؟ مامان درو باز کنین لطفا. مامانمو میخوام. مامانمو میخوام. مامان من از اینجا ببر. مامان من نمیتونم اینجا بمونم. مامان عزیزم. مامان چرا منو ول کردی؟ مامان من از اینجا ببر. مامان خواهش میکنم. مامان چرا منو تنها گذاشتی؟ مامان دیگه نمیتونم. مامان خواهش میکنم. مامان خواهش میکنم. نه مامان جون. مامان عزیزم.